برنامه لایو شبهای تورنتو از سری برنامه های لایو شبهای ایرانی امشب با خانم نازی انتظاری هستیم. ایشون مدیر و مؤسس آژانس تبلیغاتی دو ماهی و اینفلوئنسر هستن. اول از همه بریم سراغ بخش اول کار شما. شما مدیر و مؤسس آژانس تبلیغاتی هستید. ابتدا به من بگید که چه فعالیت های انجام میدید در کار خودتون و اسمش چرا شد دو ماهی؟ من توی ایران کارمند دانشگاه بودم، استاد دانشگاه بودم، هم کارهای اداری یعنی مسئولیت آموزش رو داشتم، هم تدریس میکردم و رشتم هم زبان و ادبیات فارسی بود. مهمترین کاری که خیلی خیلی دوست داشتم از بچگی انجام میدادم نویسندگی بود. اولین داستانم 13 ساله بودم تو سوش نوجوان چاپ شد، ولی رفتم به سمت طنز، بیشتر طنز مینوشتم. خب دیگه طنز هم که خودتون میدونید یکم مشکل داره توی ایران. اینجا که اومدم مهاجرت کردم گفتم دیگه من دنبال کار اداری و اینا نمیرم، میخوام برم فقط نویسندگی کنم، پس بنابراین باید برم زبانم رو خوب کنم. رفتم شروع کردم به خوندن زبان، در کنارش کار رو شروع کردم توی روزنامه و بعد اونجا متوجه شدم که نه، اینطوری نمیشه با این سطح از زبان، به خاطر اینکه باید زبانت خیلی قوی تر از این باشه تا بتونی بنویسی. و بعد اصلا طنز جایگاهی که اون طنزی که ما داریم توی ایران با اینجا فرق میکنه، اصلا طنز اونجوری نیست، کنایه استعاره ایهامو نمیگیرن. بعد شروع کردم با کارتون کار کردن و این اونجا بود که متوجه شدم بهترین کاری که میتونم بکنم که بتونم قصه هامو بگم و حرف بزنم، انیمیشن سازی، کارتون سازی، تصویر سازی، اینا رو یاد بگیرم. این بود که رفتم تو همون کالجی که زبان خونده بودم گرافیک دیزاین خوندم. 3 سال طول کشید، خیلی خیلی برام سخت بود، بلکه مثلا هیچ بک‌گراندی از گرافیک دیزاین نداشتم، هیچ کدوم از اپلیکیشن‌ها رو بلد نبودم، نه فتوشاپ، نه ایلاستریتور، نه این دیزاین. هر چی می‌پرسیدن اصلا برام جای تعجب بود که اینا چیه، ولی چون عشق و علاقه داشتم به اون کاری که میخواستم بکنم و هدفی که داشتم، ادامه دادم، همه اینا رو یاد گرفتم. و برای تز پایانی درسمون این بود که شما برای تز مثلا بیاین یه برندی رو انتخاب کنین، ریدیزاین کنین، دوباره شروع کنین به طراحیش. مثلا برند تیم هورتون اینجا که خیلی معروفه، اینو دوباره لوگوشو بزنین، کارشو بکنین که ما ببینیم شما چقدر پیشرفت کردین و کار برندینگ رو، یه بیزینس رو از صفر تا صد یاد گرفتین. و من گفتم چرا باید این کارو بکنم که یه برندی که هست انجام بدم؟ من قرار خودم بیزینس خودم رو شروع کنم، پس بنابراین رو برند خودم کار میکنم. اونجا بود که اسمش شد دو ماهی، برای که خب دو ماهی خودتون میدونید فلسفه این که ما دو تا ماهی رو میذاریم سر سفره، این که برکت بیاره برامون. و بعد کلی توی اون تز مجبور شدم، چون اساتید همه کانادایی بودن، دیگه براشون توضیح بدم که اصلا چرا این اسم دو ماهی چه معنی و مفهومی تو فرهنگ ما داره. یه فصل اول و مقدمه تزم این بود، بعدش هم دیگه از طراحی لوگو و بقیه کارا تا برندینگ و ثبت بیزینس و تقریبا از سال 2019 بود که این کار رو شروع کردم و خیلی خیلی دوست دارم، راضیم، چون دارم حرف میزنم با کارام، همون قصه هایی که میخواستم بگم و دارم میگم. البته بعدش یه مدتی قبل از کرونا 1 سالی کار برای کودکان رو شروع کردم، چون اونم خیلی خیلی دوست داشتم، انیمیشن براشون ساختم، قصه های کهن رو براشون تعریف میکردم، ولی دیگه کرونا شد و یکم اون کنسل شد. بعدش دیگه بیشتر تمرکزم از زمان کرونا رفت روی آژانس دو ماهی و بیشتر تبلیغات تو سوشال مدیا، چون همه بیزینس ها اومدن تو سوشال مدیا مارکتینگ و سوشال مدیا مارکتینگ اینجور چیز. و بخش دوم حرفه شما، شما اینفلوئنسر هستید. اصلا برای بیننده ما بگید اینفلوئنسر یعنی چی؟ اینفلوئنسر کسیه که خب همه دارن دنبالش میکنن، یه تعدادی بازدید کننده و دنبال کننده داره و کاری هم که میکنه، چیزی که میگه، چون اعتماد بقیه رو جذب کرده و میدونن که حالا این چیزی که میگه، اینجایی که رفته، قبلا تلاششو کرده، نشون داده، حرفش شاید درست باشه، اونا دنبال میکنن یه چیزی رو که تجربهشو داره نشون میده، میشه معنی اینفلوئنسر. ولی اینکه اصلا من چطور شد اینفلوئنسر شدم، اون زمانی که مثلا شروع کردم مثلا نمیدونستم بلاگر چیه، اینفلوئنسر چیه. 8 سال پیش خونه من یه جایی تو نورسیور که وسط تورنتو، بعد روبروی خونمون یه میدونه به اسم میدون بلسمن، اینجا قبل از کرونا هر روز چیز بود، فستیوال بود، انواع اقسام فستیواله، چون میدونید دیگه تورنتو 72 ملته، همشون اینجا فستیوال داشتن. بعد من از پنجره که میدیدم بودو میرفتم پایین فیلم میگرفتم، تو اینستاگرام میذاشتم برای که بچه های ایران میدیدن میگفتن که وای چقدر باحال، ما خیلی لذت میبریم، چه حس خوبیه که اونجا داریم میرقصن. اینجوری میگفتم مثلا حالا من که لذت میبرم شیر کنم با بقیه، اونام ببینن.
بعد کم کم تورنتویی ها فالو کردم، اونا گفتن امروز چه خبره بلس من، فردا چه خبره بلس من دیگه. بعد کجاست؟ 4 سالی هم که میرفتم دامتان برای درس خوندن، اونجا خب یه عالمه اتفاقات بود، خبرها بود، دامتان هر روز یه چیز جدید رو میدیدم. یعنی من الان بعد از 11 سال که دارم تو تورنتو زندگی میکنم، اگه من تو خیابون ببینی فکر میکنی نیو کامرم، برای که از همه چی کیف میبرم. یه چیزی رو میبینم یه اتفاقی افتاد، سریع دوربین دستم رو دارم فیلم میگیرم. اینو اولین باره که مثلا من استریت کار رو دیدم، اولین کاری که این ساختمون رو دیدم. برای همین چون علاقه داشتم و فیلم میگرفتم، اون شوق علاقه‌مو دوست داشتم به بقیه هم منتقل کنم، یعنی بقیه هم این حس خوبو بگیرن. حالا تو خودت نمیتونی بیای بیرون، تو هم ببین با دوربین من بیا و ببین. این شوق خب اگر بخوام ازتون بپرسم، شما وقتی که وارد تورنتو شدید، در حال میدونید که خودتون شرایط مهاجرت شرایط راحتی نیست و به حال روی افراد تاثیرات متفاوتی داره، از جمله فرهنگ، از جمله قوانین، به حال شرایطی هستش که مشکلات متفاوتی برای افراد ایجاد داره، خصوصا زبان که گفتید که یکی از اصلی ترین گزینه هاست در مهاجرت. به من بگید وقتی که وارد تورنتو شدید، حالا بحث غیر ایرانیان رو احمدی بگید و ایرانیان، میخوام ببینم چقدر جامعه ایرانی تونست به شما کمک بکنه که با مشکلات کمتری مواجه بشید. یک اول از همه این که من به همیشه توی صحبتام به همه دوستان، به فالوورا، کسایی که تو راه اومدن به اینجا خیلی با من کانکت میشن، ازم میپرسن، بهشون میگم اومدن اینجا یعنی اینجوری فکر کنین که دوباره دارین متولد میشین. اصلا سخت نگیرید، دوباره به دنیا اومدن یه زندگی جدیده، یه تولد دوباره است. خب وقتی که به دنیا میای باید زبون جدید یاد بگیری دیگه، باید فرهنگ جدید، لباس پوشیدن جدید، کم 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 مثل همون بچه که قدم به قدم میره جلو، حرف زدن یاد میگیره و راه رفتن یاد میگیره، شما هم همینطوری فکر کنین به این قضیه. و اینکه فراموش کنین که من توی ایران چی بودم، حالا الان چرا اینجوریه، چرا اینجا. مقایسه کردن با ایران خیلی سخته، یعنی برامون واقعا دردسر میشه. من که اولی که اومدم، خب میدیدم همه کسایی که اومدن، دکتر، مهندس، بعد همش دنبال این بودن که منم با اسکیل ورکر اومدم. اون زمان سال 2009 اساتید دانشگاه رو میخواستن، بعد توی ایران به من میخندیدن میگفتن استاد زبان و ادب فارسی تو رو میخوام اونجا چیکارت کنم؟ گفتم حتما لازمم دارن که به الان میرم. ولی وقتی که اومدم اینجا دیدم همه با پست مختلف، دکتران، مهندسان، تو اسکیل ورکر اینا بودن، میان خب دنبال کار قبل خودشون هم بودن توی ایران داشتن. اما مزیت من این بود دیگه فارغ و آزاد و رها که من حالا هر چی خودت دوست داری رو انتخاب کن. برای همین رفتم دنبال علاقم و زبان رو هم وقتی با بقیه هم در ارتباط بودم دیگه، همه میگفتن که مشکل فقط زبانه. اما اولین ارتباطی که گرفتم و خیلی خوب بود، چند روز پیش یه فیلم گذاشتم، پست گذاشتم در مورد کتابخونه. مثلا این کتابخونه رفتم اونجا، نشستم، انقدر ترس و نگرانی داشتیم هممون. روزای اول اومده بودم، دخترم کوچیک بود، میترسید که محیط جدید، تو مدرسه جدید اصلا زبان بلد نیست. وقتی رفتیم تو اون کتابخونه آدما خیلی زیاد بودن، ما گشتیم هموطنا و همصحبتامون رو پیدا کردیم. شما کی اومدی، چجوری اومدی، حالا چیکار کنیم؟ از همون قدمای اول با هم دیگه صحبت کردیم. حتی دختر منم نشست اونجا یه دوست پیدا کرد، گفت من اینجا دارم ماینکرافت بازی میکنم، تو هم بیا بشین پای کامپیوتر با هم بازی کنیم. با هم دوست شدن. بعد بازی آنلاین ماینکرافت رو بلدی؟ یهویی یه گروهی آنلاین اومدن که اصلا غیر ایرانی بودن، تایپ میکردن، با هم حرف میزدن. اینا همش مسیج بود که باید یاد بگیر. اصلا مهم نیست که زبان بلد نیستی، با ایما اشارم تو حتی شده ارتباط برقرار کن. خوبیش اینه که تو تورنتو، حالا تو کانادا نمیدونم، ولی کلا تو شهر تورنتو کالج هم که میرفتم، اولین چیزی که آموزش میدادن همین بود. میگفتن که با اونایی که زبان بلد نیستن گوش کنین، خیلی آروم باشین، همشون هم این فرهنگ رو دارن. واقعا این همه آدم اینجا زندگی میکنن، همه هیچ کدومشون کانادایی ال اصل نیستن، هممون اینا همیم، از همه جای دنیا 72 ملت اومدیم، واقعا اینا همیم، همونقدر زبانمون اینجوریه اگر که انقدر ساده بگیریم. بعد من یه وقت حرفم داشتم می‌خواستم یه چیزی بگم که اصلا کلماتو بلد نبودم، چون کلمه‌ها رو تو ذهنم دیدیم دیگه، ما وقتی می‌خوایم انگلیسی حرف بزنیم تو ذهن به فارسی فکر می‌کنیم، بعد ترنسلیت می‌کنیم به انگلیسی. اونجوری که من فکر می‌کردم با اون کلمه قلمبه سرمبه نمی‌تونستم پیدا کنم معنی رو تو انگلیسی. برای همین می‌گفتم که اصلا بی خیال شو، همینجوری دست و پا شکسته، فقط با ایما اشاره هر جور می‌تونی حرف بزن. وقتی که باهاشون صحبت می‌کنی، نه مسخره‌ت می‌کنن، نه می‌خندن، بعد سعی می‌کنن که اصلاح کنن، کمکت کنن. همیشه هم به کسایی که حالا من یاد گرفتم، رفتم یه سال وقت گذاشتم و زبان خوندم، ولی اونایی که دارن میانو بهشون میگم
همونجا توی ایران تو رو خدا زبانتون رو اول خوب کنین، یاد بگیرین، اعتماد به نفستون خیلی بیشتر میشه، خیلی راحت تر پیدا میکنین کار. اما بازم اگرم بلد نیستن بیان اینجا، انقدر الحمدلله کامیونیتی ایرانی بزرگ توی تورنتو که نیازی نیست اصلا، به راحتی با هم دیگه ارتباط برقرار میکنن، دنبال کار میگردن، بعد کانکشن پیدا میکنن برای کارهای بزرگتر هرچی که خواستن. بله درسته. و خانم انتظاری، در صورت با فعالیت کاری خودتون، شما آیا به صورت آنلاین فعالیت میکنید یا اینکه نه فضایی دارید که میتونن حضوری مراجعه کنن برای کارهاتون، برای کار منظورم آژانس تبلیغاتتون هست؟ من قبل از کرونا چرا دفتر داشتم، ولی بعد که دیگه کرونا اومد انگار همه چی تو زندگی رو تغییر کرد. اون زمان فکر کردیم اصلا امکان نداره بدون دفتر کار کرد، ولی تو اون دو سال خیلی راحت تر کار انجام دادیم از خونه. همکارای من هر کی که بودن آنلاین باهاشون در ارتباط بودم، کارا رو انجام میدم دیگه. بعدش گفتیم خب حالا قیمت اجاره هم که خیلی هفته بالا نیازی نیست. ولی تقریبا من یه خورده الان شاید 6 7 ماه اخیره که بیشتر تمرکزم رو همون پیج تورنتو گردیمه و میبینم که اینجوری خیلی بهتر میتونم کمک بکنم. قبلا مثلا 2 سال پیش من حدود 10 12 تا پیج اینستاگرامی بود دستم که بیزینس های متفاوت بودن، ادمین پیج من بودم، براشون بچه های چند نفر همکاران بودن، طراحی و دیزاین ها رو میکردن، کارهای مربوط به پستاشون رو من انجام میدادم. ولی الان میبینم که خب پیج تورنتو گردی بزرگتر شده، آدم و کامیونیتی ایرانی تورنتو همشون هستن اونجا، چون میخوام ببینن هر هفته چه خبره، چه برنامه‌ای هست. تقریبا یه جورای حالت رفرنس شده، خودم هم شدم 118. اکثر اوقات تکس میدن که فلان چیز از کجا بخریم، فلان چیز کجاست، کسی رو آشنا داری باش ارتباط بگیریم برای همچین کاری، همچین بیزینسی. دیدم اونجا بهتر میتونم کمک کنم، برای همین بیشتر تمرکزم مونه و سعی میکنم بیزینس های ایرانی رو معرفی کنم، بگم که شما اگه به این سرویس نیاز دارین، هموطن خودمون هست. یه چیز جالبی که سرشون هستش اینجا، کامیونیتی مختلفی که هستن و دارن زندگی میکنن، اگه باهاشون ارتباط بگیریم متوجه میشه همشون دارن تو خودشون کار میکنن. مثلا من یه همکلاس داشتم تو همون گرافیک دیزاین، بنگلادشی بود. بعد من بهش گفتم که خب حالا درسمون تموم شده، تو رزومه رو کجا، برای چی، کجا میخوای بفرستی؟ من گفت جایی نمیفرستم. گفتم چرا؟ گفت انقدر کار هستش توی فامیل خود، توی این کامیونیتی خودمون، که به من اصلا نیازی نیست کاری جایی پیدا کنم و خودشون به من میدن. اگر که یک بنگلادشی گرافیک دیزاینر باشه، امکان نداره یه بنگلادشی بره بده به یه طراحی یا یه پوستر رو به یه آدم دیگه. این حتی اونا یا هندی ها که الان دارن انقدر زیادن و میان، همشون دارن تو خودشون رو با خودشون کار میکنن، به همدیگه بیزینس میدن. حالا متاسفانه یه نظری توی بین جماعت ایرانی هست، کامیونیتی رو، که میگن با ایرانی ها کار نکن، ولی کم کم خودشون هم متوجه میشن که نهایتش مجبورن برگردن به سمت هموطن خودشون، چون ما با بقیه که زندگی نکردیم، فکر میکنیم اونا خوبن، بعد که میرن باهاشون دیل میکنن میبینن نه اونا خیلی بد بودن، دوباره برمیگردن میگن که شما حالا یه مثلا فلان کار ایرانی سراغ نداری، من رفتم چینیا خیلی اذیتم کردم، من رفتم اینا خیلی اذیتم کردن. بله خب به هر حال این مسئله که عنوان کردید یکی از دغدغه هایی هستش که همه ایرانیان دارن، و این کار کردن با هم دیگه و پشتیبانی ایرانیان از هم در ارتباط با شغل هایی که مرتبط هستن، یعنی زمانی که شما با یک همکار خودتون اگر در ارتباط باشید و همدیگر رو حمایت بکنید، این موفقیت شما بیشتر خواهد شد، در اینکه میتونید از تجربیات هم دیگه استفاده کنید، و یا اینکه اگر مثلا ارتباطی باشه، مشکلی باشه، میتونید رفع مشکل بکنید. از تجربیات خودتون بگید. میخوام بدونم در تورنتو، خب به هر حال خیلی ایرانی الان مهاجرت کرده خصوصا به تورنتو در این سالهای اخیر، ارتباط کاری خودتون در شغلی که دارید الان به عنوان آژانس تبلیغاتی، آیا ایرانیان با شما در ارتباط هستن در ارتباط با این شغل؟ بله بله، میگم به خدمتتون که من یه عالمه مشتری دارم که همین کارهای مارکتینگشو براتون انجام میدم، و بعد خیلی ها حالا باز به من رجوع میکنن برای اینفلوئنسر مارکتینگ، که میشه بیزینس ما رو هم معرفی بکنین، میشه مثلا با ما هم مصاحبه داشته باشین. به هر حال سرویس هایی هست که ما داریم، خیلی هم تلاش میکنیم که هموطنامون بدونن، اما شاید با ما در ارتباط نبودن. من تقریبا خدا رو شکر میکنم که این اتفاق افتاده، نه اصلا بحث کار و بیزینس و مالیش، یه بخشش مهمترین قضیهش اینه که یه کانال ارتباطی شدم بین ایرانیایی که تو تورنتو دارن زندگی میکنن، چون من فقطم که بیزینس ها رو معرفی نمیکنم. ببخشید، آخر هفته تو کل تابستون که ما هر هفته اینجا کلی فستیوال داریم، همین این فستیوال رو سعی می‌کنم شرکت بکنم، ببینم قبلش اطلاع رسانی کنم، یا هر خبری هر چی هست
اینا رو بهشون بگم، برای همین با من در ارتباط هستن. خب از این کانال ارتباطی استفاده میکنم. این بیزینس هم هست، مثلا این بیزینس الان تازه شروع شده، میخواد الان این کارو بکنه، این خانم تو خونه داره این غذا رو میپزه، چرا نبینین، چرا نریم ازش نخریم، چه فرق برای شما میکنه، حالا اینم امتحان کنیم. این خیلی حس خوبی به خودم میده و مثلا با همشون راحت ارتباط میگیرم و تا جایی که بتونم هم بهشون کمک میکنم. خیلی هم عالی. بله، شما در رشته کاری خودتون و اون بخش اینفلوئنسر به عنوان یک فعال اجتماعی هستید، یعنی در ارتباط با رشته خودتون دارید حمایت میکنید از ایرانیان دیگر و این قابل ارزش هست و قدردان شما هستید. اگر بخوام از خانم نظری بپرسم که قرار هست چه پروژه‌ای در دست داشته باشید در آینده نزدیک که میخواید اطلاع رسانی بکنید به دیگر همشهری خودتون؟ من فعلا هیچ وقتی که زوم کردم روی یوتیوب، خیلی دوست دارم که اونجا بیشتر کار کنم که بازم بیشتر دیده بشه. و برام یه چیز جالبش اینه که قبلا فکر میکردم یوتیوب از ایران نمیتونن ببینن و نمیان، اما الان نصف بیشتر سابسکرایبرای من از ایران هستن و خیلی خیلی جالبه که ازشون میپرسم شما چجوری، میگفتن شما نمیتونی بیاین، گفتم نه ما با وی پی ان میتونیم بیایم و میبینیم. و براشون خیلی خوبه، دوست دارم برای اونایی که هدف قصد اومدن به کانادا رو دارن، مهاجرت رو دارن، اینجا رو ببینن با چشم باز. 11 سال پیش سارا جون من وقتی میخواستم بیام واقعا نمیدونستم کجا قراره برم، هر چی سرچ میکردم توی اینترنت اون زمان یادتونه یه چیزایی بود چی بهش میگفتن، فقط مثل یاهو مسنجر و اینا، یاهو مسنجر ارتباط بودن، اصلا اینستاگرام اونقدر فعال نبود. طبعا میشه گفت چون پروسه مهاجرتمون 5 سال طول کشید، 15 سال پیش اینجور چیزا نبود، نمیدونستم. سرچ که تو اینترنت میکردم که یه شهر رو، اصلا خیابونا کوچه های اینجا رو ببینم، فقط دو سه تا عکس از بهار ونکوور رو تو میتونستم، حتی اونا رو سیو کردم گاهی وقتا نگاه میکنم. خب با یه چشم بسته اصلا نمیدونستم کجا دارم میرم، خونه ها اونجا چه شکلیه، اصلا شهر چیه، مغازه ها چه شکلیه، اینا خیلی برام جای سوال بود. وقتی اومدم واقعا بهت زده بودم که یه جای جدید رو دیدم. بعد الان دلم میخواد که حالا اونا رو مطمئنم که همه کسایی که توی ایران هستن دارن میبینن، ولی جزئیات زندگیمون دارم توی پیج کانال یوتیوب هم که اونجا اسمش تورنتو گردیه تجربه هامو میگم. ما از روز اولی که من اومدم مثلا چی اتفاقی برام افتاد که بعد به یه همچین نتیجه رسیدم، یا الان بعد 10 سال چی رو فهمیدم که اون زمان چه اشتباهی کردم، کاش این کارو نمیکردم. اینا رو دارم کم کم میگم، هرچند بعضیها به من میگن که آقا چرا جزئیات زندگیتو میگی، ولی یه تجربه است، یه اتفاقیه که برای من افتاده، چرا برای یه نفر دیگه دوباره همین اتفاق بعد تکرار بشه. اینو سعی می‌کنم بگم، هم خوبیاشو هم بدیا اتفاقایی که افتاده، تا اونایی که میخوام بیان اینجا دیگه دقیق بدونن وقتی میان لااقل از این تجربیات یه نفر دیگه که قبلا اومده استفاده کنن. استفاده کنم. بله، خصوصا در مسئله مهاجرت این نکته که گفتید خیلی کلیدی هست، یعنی اگر یک نفر باشه که راهکارهای درستی رو به آدم بگه، آدم با کمترین مشکل میتونه مسیر رو طی بکنه، مسیر کاری خودش رو خصوصا. خب در ارتباط با اینکه دیگر ایرانیانی که هستن در تورنتو، اونها چه حمایتی میتونن از شما بکنن؟ در صورت با اونی، حالا شما به هر حال دارید حمایت میکنید از همه ایرانیان در سراسر دنیا خصوصا تورنتو، شما چه کاری میتونید، اونا از اونا چه انتظاری دارید، چه حمایتی میتونن از شما انجام بدن؟ هیچ، همین که فالو میکنن خوبه، میبینن و نظر میدن، با من ارتباط حسی برقرار میکنن. یعنی وقتی که یه پستی میذارم، دیروز برف اومده بود رفته بودم، همه میگفتن که چه حس خوبی، ما هم لذت بردیم، مرسی که برفو بهمون نشون. یه خانم گفتش که من سینم مشکل داره، مریضم، اصلا نمیتونم از خونه برم بیرون. ممنون که رفتی و خیلی دوست داشتم تو برف بتونم قدم بزنم، ولی بیرون نمیتونم نفس بکشم. نمیدونین به من چه انرژی داد. گفتم خدا رو شکر. یا مثلا من یه کار تبلیغاتی برای یه آقای اینجا انجام دادم، بیزینسش رو معرفی کردم، پدرشون به من مسیج دادن از گیلان تهران، از گیلان ایران به من مسیج کردن، من پدر ایشون هستم، مرسی که بچهای ما رو حمایت می‌کنی. این بهترین هدیه برای منه که بهم میدن، همین که حس منو میگیرن، درک میکنن و مثل خود من فکر میکنن، برای من کافی. بسیار عالی. بله درسته. با برنامه لایو شب‌های تورنتو و از سری برنامه‌های لایو شب‌های ایرانی با خانم نازی انتظاری بودیم امشب و خواهیم بود. ایشون مدیر و مؤسس آژانس تبلیغاتی دموهی هستند و اینفلوئنسر. خانم انتظاری، حالا به غیر از این که گفتید یوتیوب رو می‌خواید فعال‌تر بکنید و کارهاتون اطلاع‌رسانی بیشتر بشه، در اصل با اون بحث تبلیغاتی خودتون،
آیا اگر کسی به شما مراجعه کنه و اطلاعات فنی بخواد، اینا در تماس هستید؟ یعنی از طریق اینستاگرام با شما در تماس باشن، یا اینکه نه صفحات دیگه مثل لینکدین و این چیزا میتونن با شما در تماس باشن؟ اینستاگرام من بیشتر فعالم، یعنی بیشتر تایمم تو اینستاگرامه، ولی هر سوالی هم که داشته باشن، قبلا چند بارم استوری کردم گفتم سوالایی که در مورد گرافیک دیزاین، در مورد تبلیغات، در مورد این چیزا دارین بپرسید، من بهتون جواب میدم. همه رو دونه دونه جواب دادم و هایلایت کردم توی پیج و تمام تلاشم هم میکنم از لحاظ این چیزی که بلدم و اینجا یاد گرفتم به هموطنان بگم، چون یه چیز خیلی جدید بود. من مثل یه تخت سیاهی بود که روش هیچی نوشته نبود. وقتی که اومدم اینجا، چون قبلش گرافیک دیزاین نخونده بودم، ببخشید، بعد اینجا فهمیدم که طراحیایی که میکردم استادمون میگفتن که مثلا این پوستر رو کشیدی، شما باید با هر پوستری که میکشی یه پیام مسیج رو بدی، این آیکونی که گذاشتی اینجا مسیج رو دادی، الان این چیه اینجا گذاشتی؟ بعد میگفتم که آخه خب من فکر کردم که اگه اونو خالی باشه، مثلا مامان من اگه این پوستر رو میدید، گفت بچه 6 سالم که اینو میتونست بکشه، این چی بوده تو کشیدی؟ گفت نه، مسئله همینه، ما همه فرشای شما، مینیاتورات، طراحی و کاشیکاریاتون رو دیدیم، شما دیزاین ایرانی خیلی شلوغ پلوغه، همزمان دارین 1000 تا مسیج رو میدین، گیج میشیم نمیگیریم، شما اینو یاد بگیر اگر میخوای طبق سیستم فرهنگ غربی طراحی کنی و غربی ها بپسندن، اون شرقی بودن یعنی شلوغ بودن، اینو بیخیال شو، بیا با یک المان تو مسیج رو تو به من برسون، دیگه کافیه. این درس بزرگی بود که من یاد گرفتم، یک سمسترم روی این داشتم کار میکردم، چون هرچی میزدم هی میگفتن اینو حذف کن، خط میکشیدمش، اینا رو حذف کن، همون یه دونه خوبه. خوب بود که میتونستم به راحتی پیام رو منتقل کنم، چون دنیای ادبیات دیگه به من توی زمینه کمک میکرد، بچه های همکلاسی میدونستن چجوری کار کنن و بکشن، ولی نمیدونستن حالا چجوری بکشن. بعد که شروع به کارم کردم، مخصوصا با چند تا از بیزینس های غیر ایرانی کانادایی کار کردم، دیدم یه کوچولو مثلا یه لوگو من میدادم بچهای ایران برام بزنن، 3 ساعت 4 ساعت بعد وقت میذاشتم که هی دلیت میکردم، ادیت میکردم، چون نمیپسندیدم، گفتن این خیلی شلوغه، چرا اینجوریه، آدمو گیج میکنه، نمیپسندیدن. الانم بچهای ایران که دارن میان یا میگن اینجا چجوری کار کنیم، اولین چیزی که بهشون میگم همینه. بعد کارایی هم که میدن ایران براشون طراحی میکنن، دوباره باز همین مشکل داره، مثلا یه بیلبوردو میدن ایران طراحی میکنه، وقتی میزنن جواب نمیگیرن، به خاطر اینکه کسی به اون بیلبورد نگاه نمیکنه، اینجا تا میبینن شلوغه اصلا روشون رو این طرف میکنن، نمیبینن، میگه گیج میشن از اون شلوغه. ماها با اون دیزاین طراحی بزرگ شدیم دیگه، همیشه فرش زیر پامون بوده، رو دیوارام همه چی طراحیای تو هم و اسلیمی بوده، اما اینجا اینا رو نمیپسندن. برای همین همون اولی هم که فارغ التحصیل شدم، اصلا داستان اولیه کارم هم همین بود که بیام درسته. شما تجربه اینو داشتید که در فستیوال های متعدد شرکت کردید، میخوام بدونم اینو اگر بخواید به جامعه ایرانی بگید، به حال جامعه ایرانی که الان در خارج از کشور ساکن هست، هر جای این دنیا که هستن، چقدر تأثیر داره برای شغل ها وقتی که در این جشنواره ها یا فستیوال ها حضور پیدا میکنه؟ ما اینجا فستیوال تیرگان رو خیلی زیاد داشتیم، یعنی هر دو سال یه بار، بعد نوروزگان رو داشتیم، فستیوال خیلی، حالا خیلی زیاد نیست تو کامیونیتی ایرانی، فقط تیرگانی که خیلی مهمه، قبلا بیشتر قبل از کرونا برگزار میشد، خیلی سعی میکردم حتما اطلاع رسانی کنم، حتما بخوام، و چقدر فعال بودن ایرانی ها، واقعا میومدن. این میدون ملسان هر وقت که برنامه مربوط به ایرانی هاست، اصلا جای سوزن انداختن نیست، ولی بقیه کامیونیتی ها که برنامه دارن معمولیه، و تمام تلاش هم کنم، یعنی واقعا اگر که یه برنامه‌ای باشه، فستیوالی باشه که تو معرفی بیزینس ها باشه، معرفی کارها و هنرهایی که ایرانی ها دارن تو خارج از کشور انجام میدن، از خودمه که از این امکانی که دارم، این تلویزیونی که دارم تو پیجم استفاده بکنم و اطلاع رسانی بکنم به همه. خیلی هم عالی. و با برنامه لایو شب‌های تورنتو و سری برنامه‌های لایو شب‌های ایرانی امشب با خانم نازی انتظاری بودیم، ایشون مدیر و مؤسس آژانس تبلیغاتی دوماهی و اینفلوئنسر هستن. خانم انتظاری نمیدونم در جریان هستید یا نه، ولی میگم خدمت شما که بدونید و بیننده‌هایی که در لایو هستن،
پرژن اوار جوایز فارسی اولین جایزه خودش رو در تورنتو کانادا داره برگزار میکنه که مراسم قدردانی از فعالان اجتماعی ایرانی هست که توسط خود ایرانیان کاندید شدن و اونجا قرار هست برگزار بشه در ماه مارچ 2024 و امیدوارم که در اون مراسم شرکت کنید و لذت ببرید. حتما. بسیار عالی. خیلی خوشحالم که در برنامه لایو من حضور داشتید. سپاسگزارم از شما.